شورای نگهبان در ایران در حال آماده شدن برای شروع روند بررسی صلاحیت داوطلبان نمایندگی مجلس شورای اسلامی، شورایی که در کنترل جمعی از چهره‌های تندرو حکومت است. ایران هنوز در شوک موجی از اعتراض است، موجی که سرکوب آن خونین‌ترین صفحه مواجهه جمهوری اسلامی با معترضان را رقم زد. در گرماگرم این بحث که آیا در چنین فضایی می‌شود در انتخابات شرکت کرد یا نه، چهره‌های تندرو هشدارهای جدید دادند. آنها به شورای نگهبان توصیه کردند که در مواجهه با 16,000 داوطلب نمایندگی مجلس سخت گیرتر از همیشه عمل کند. آیا این هشدارها به معنای درخواست قلع و قمع داوطلبانی است که اندک فاصله با هسته مرکزی قدرت دارند؟ اصلا در فضای بعد از اعتراضهای خونین اخیر چقدر میتوان حرف از مشارکت سیاسی زد؟ در این باره صحبت میکنیم با میهمانان برنامه که الان به برنامه پیوستند، ولی قبل از اون گزارش داریم از همکارم مهدی بیگی. یک هفته بعد از پایان مهلت ثبت نام، بسیاری از داوطلبان نامزدی مجلس 11 کم کم سایه رد صلاحیت را بر سر خود احساس می کنند. سایه‌ای که در دوره گذشته بیش از 60% را فرا گرفت. شورای نگهبان خود را مسئول احراز صلاحیت داوطلبان می‌داند. شورایی که حالا به نظر تحت فشار طیف‌های سیاسی از جمله چهره‌های نزدیک به رهبر جمهوری اسلامی و اصولگرایان قرار گرفته. فشارهایی که بعضی مثل فرمانده سابق سپاه پاسداران آن را در قالب انتقاد از روش بررسی صلاحیت داوطلبان توسط شورای نگهبان مطرح می کنند. که متاسفانه شورای نگهبان فکر نمی کنم با این دقت اینجوری نگاه بکنن که مبانی فکری رو، یعنی برن رو مبانی فکری افراد برای تایید صلاحیت یا رد صلاحیت. مبانی فکری خیلی مهمه. همه کشورها این کار میکنن. الان همین آمریکا که حالا یا کشورهایی که مهد دموکراسی هستن، مبانی فکری افراد باید با اون مبانی کلی نظامشون بخونه. هماهنگی مردم با نظر رهبر که آقای جعفری آن را نظر دین و خدا میداند. این حرف او واکنش هایی به دنبال داشت. از جمله واکنش عباس عبدی فعال اصلاح طلب که در روزنامه اعتماد منتشر شد. تنها در حکومت‌هایی که برآمده از مردم نباشند میتوان گفت که نامزدها مجبورند خود را با نگاه حکومت هماهنگ کنند و الا خواست مردم در یک حکومت دموکراتیک باید همواره جاری و ساری باشد و اگر نباشد آن حکومت دموکراتیک نیست. شما حزبتون مشروعیت نداره. تو وقتی اما فشار و هشدار به شورای نگهبان توسط بعضی از چهره‌های دیگر مثل حسن عباسی از محافظه‌کاران تندرو بسیار شدیدتر است. لذا انتقاد به شورای نگهبان خیلی جدیه. ما درباره اینکه شورای نگهبان باید پاسخگوی این مجلس ضعیف و این دولت‌های ضعیف باشه از این موضع کوتاه نمیایم. سنجه‌ها و شاخصاشو باید ببره بالا و اعلام کنه. یعنی باید بیاد بگه اعلام کنه آقا اگر کسی با اسلام زاویه داره ما رد صلاحیتش میکنیم. عباس علی کدخدایی سخنگوی شورای نگهبان به تازگی درباره نحوه رسیدگی به صلاحیت‌ها گفته بود فساد اقتصادی، فساد اخلاقی و ضدیت با نظام و انقلاب سه محور اصلی شورای نگهبان در بررسی صلاحیت هاست. اما به نظر این برای منتقدان کافی نبوده و از طرق مختلف سعی دارند بر تصمیم گیری این شورا اثر بگذارند. تا جایی که دیروز سخنگوی این شورا در توییتر به این مسئله اشاره کرد. این روزها در رسانه‌ها افراد مختلف توصیه‌هایی برای رد و یا تایید صلاحیت‌های داوطلبان دارند. اگر مقصود از این توصیه‌ها رعایت موازین قانونی باشد اشکالی ندارد. در غیر این صورت انتظار نداشته باشند شورای نگهبان برای خوشنودی افراد حقوق داوطلبان را نادیده انگارد. فشار بر شورای نگهبان را از طرفی میتوان فشار بر جناح‌هایی مثل اصلاح طلبان دانست. فشارهایی که بعد از ناآرامی‌های اخیر در پی گرانی بنزین شدت گرفت. بیشتر اونایی که حالا تو مجلس نمایندگانی که معترض بودن یا خواستن استعفا بدن یا حرفی از استعفا به میان آوردن و تازه مرد این کارم نبودن. این همون جریان سیاسی حامی همین جریان حاکم و مثلا دولت بوده. عده زیادی از اصلاح طلبان در دوره‌های پیش توسط شورای نگهبان رد صلاحیت شدند.
این بار اما بعضی از آنها گفتند که با ثبت نام گسترده در انتخابات هزینه رد صلاحیت شدنشان را به گردن شورای نگهبان می‌اندازند. البته افرادی مثل محمد رضا عارف رئیس فراکسیون امید برای این دوره اصلا ثبت نام نکردند. از طرف دیگر برنامه مشخصی از سوی این طیف مطرح نشده. شهین دخت مولاوردی عضو شورای عالی سیاستگزاری اصلاح طلبان در مورد لیست احتمالی اصلاح طلبان برای انتخابات مجلس 11 گفت که آنها هنوز در مورد ارائه یا عدم ارائه لیست به جمع‌بندی نرسیدند. آیا مجلس اساره فضائل ملت است؟ ما اساره فضائل شورای نگهبان هستیم. شاید امید اصلاح طلبان به تأیید صلاحیت داوطلبانی مثل محمود صادقی باشد. نماینده‌ای که البته سخنرانی‌های جنجالیش در مجلس فعلی احتمال رد صلاحیتش را تقویت کرده. تأیید صلاحیت نامزدها از سوی شورای نگهبان به کنار، میزان مشارکت مردم در انتخابات مجلس هم از سوال‌های مهم این روزهاست. روزهایی که در آنها هنوز فضای سنگین ناآرامی‌های ناشی از گرانی بنزین و سرکوب شدید معترضان حس می‌شود. مهدی بیگی، بی بی سی. در این باره گفتگویی داریم با محمد صادق جوادی حصار، روزنامه‌نگار از مشهد با ما، و همینطور قاسم شعله‌صدی، استاد پیشین حقوق دانشگاه تهران و همینطور نماینده پیشین مجلس ایران از همین شهر. اول از آقای شعله‌صدی میپرسم، هشدارها گاهی اسم رمزی بوده برای قلع و قمع مخالفان فکری، این بار هم همینطوره؟ به نظر میرسه همینطور هست، منتها این کسانی که میخوان این تصمیمات رو بگیرن و اجرایی بکنن حواسشون نیست که کشور در ابر بحران به سر میبره و همین داستان دو سه هفته پیش که تعداد زیادی از شهروندان کشته شدن که حتی دبیر شورای عالی امنیت ملی میگه 85% این کشته ها اصلا اهل تظاهر نبودن، تویش تظاهراتی شرکت نکرده اند، خود این که قرار بود بحران ها رو کاهش بده تبدیل به یک بحران دیگری شده، چون فاجعه بسیار بزرگ بوده. و همینطور این لایحه فعلی بودجه سال آینده که در مجلس هست به دلیل در واقع استیصال مالی دولت مجبور هستن که دوباره قیمت ها رو افزایش بدن و خود این هم یک لایحه تورمزا هست و با توجه به مشکلاتی که از قبل هم وجود داشته به نظر میرسه که وضعیت کشور در حالت بحرانی است و این آقایونی که در واقع باید مصلحت حتی نظام خود ملت که چی نظام رو در نظر بگیرن از این مسئله غافل هستن. با توصیفی که آقای شعله‌صدی کردند، آقای جوادی حصار، تصور بر اینه که بعد از این اعتراض ها حکومت نیاز به فضای دو قطبی داره، نیاز به فضای گرم داره که مشارکت رو تضمین بکنه. نشانه ای دیده میشه باز با همین حرفایی که آقای جعفری زدن و در گزارش هم بهش اشاره شد که چنین اراده ای وجود داشته باشه؟ به نام خدا، بله، من فکر میکنم که دقیقاً فرمایشات آقای عزیز جعفری و جناب آقای عباسی حکایت از این دارد که اونا احساس خطر کردن که مبادا در این شرایط گشایشی ایجاد بشود حتی برای گرم کردن فضای انتخابات و افزایش مشارکت، و در این میان رقبای اونها به مجلس برند و نقشه هایی که اونها طی این سالها کشیدن تا بتوانند شرایطی رو برگردونن به وضعیتی که خودشون دلشون میخواست فراهم بشه. من فکر میکنم که همین صحبتی که آقای کدخدایی اعلام کردن که حقوق داوطلبان رو با توصیه افراد نادیده نخواهیم گرفت، این بهترین دلیلیه که اینا فشار گذاشتن رو شورای نگهبان مستقیم و غیر مستقیم که مبادا تحت تأثیر شرایط کنونی گشایش نامتعارفی از نگاه اونها ایجاد بشود و افرادی به مجلس بروند که دلخواه اونها نیست. آقای شعله‌صدی، شما در گذشته وقتی انتخاباتی برگزار شده، خصوصا انتخابات ریاست جمهوری، خودتون رو کاندید کردید. در شرایطی که باز خودتون توصیف کردید، تا چه اندازه پاپیش گذاشتن برای وارد شدن به انتخابات و رقابت مجلس رو
موجه میدونید؟ ببین، من که اصلا تو انتخابات شرکت نخواهم کرد، اینو قبلا هم اعلان کردم، چون من پارسال هم یک اقدامی کردم، یک ابتکار عملی به خرج دادم، رفتم جلو مجلس که در واقع این قانون نظارت استصوابی رو به چالش بکشم، چون این قانون هست که اجازه نمیده افراد صالح، افراد قدر بیان تو مجلس و تو دولت و بتونن کسانی باشن که بتونن بحران کشور رو حل بکنن. شما دیدید در این مجلس در حالت بحران، در واقع ابر بحران هستیم، یک ابتکار عمل نتونستن به خرج بدن. دولت همینطور، دولتی که اسمش دولت امید هست، خود رئیس جمهور میگه 50% از وزراش ناامیدن. بنابراین یه دولت فشل، یه مجلس فشل داریم که علتش هم همون قانون نظارت استصوابی که البته ابتداش هم قانون نبوده، تفسیر ناسواب شورای نگهبان بوده از اختیارات خودش در باب تفسیر قانون اساسی. لذا بسیار محتمل است که این انتخابات اصلا رونق نداشته باشه. البته موقعی که رونق نداره، ممکنه این در واقع دلواپسا خوشحال هم باشن، چون رقباشون مثلا نمیتونن رای بیارن، اینا هم یه تعدادی نیروهای ثابت وفادار دارن که اونا میرن رای میدن، ولی اینا حواسشون به این نیست که کشور در بحران هست و نیاز به پشتیبانی عمومی ملت داره و این نوع سیاست ها این پشتیبانی رو به شدت از بین میبره. بسیار خب. آقای جوادی حصار، شما ثبت نام کردید برای انتخابات مجلس، چی فکر میکنید در این شرایط مناسب هست که برید وارد میدان بشید؟ من اتفاقا به حرف آقای شعله سعدی استناد میکنم. بله، شرایط بسیار ناامید کننده است و نسخه رهایی بخش از این شرایط بازتولید امید در جامعه است. باید از هر ظرفیتی که میتوانیم استفاده بکنیم برای که تتمه امیدی که در جامعه برای اصلاح وجود داره رو زنده نگه داریم و کاری بکنیم که نمایندگان به مجلس برن و این صدای اعتراض مبتنی بر اعتراضات قانونی و مبتنی بر روح قانون اساسی رو نگذارن خاموش بشه. قانون اساسی در اصل نهم، آقای شعله سعدی از من واقف‌ترن به این قضیه، در اصل نهم میگه که تحت حتی تحت عنوان امنیت کشور هم کسی حق نداره، هیچ مقامی حق نداره قانونی رو وضع کنه که آزادی‌های مشروع رو از مردم سلب کنه. این حتی اگر قانون نظارت استصوابی مسبب مجلس هم هست و به تایید شورای نگهبان هم رسیده، در بسیاری از امور اونطور که آقای عباسی و دیگران میگن این قانون آزادی‌های مصرح در قانون اساسی رو از مردم سلب میکنه و اجازه حضور همه گرایش‌های معتقد به اطلاع کشور رو در شورای مجلس. بله جوادی حصار، همه اینهایی که گفتید درست، منتها شما با توجه به توصیفی که خودتون از وضعیت کردید، فکر میکنید که شورای نگهبان شما رو تایید صلاحیت بکنه؟ فکر میکنید که وارد شدن در این عرصه مهم باشه، کاری از پیش ببره؟ قطعا اگه غیر از این فکر میکردم نمیرفتم ثبت نام کنم. من عاشق ثبت نام کردن که نیستم و یا دنبال این نیستم که احساس کنم باید خودم رو نشون بدم. من احساس وظیفه کردم، احساس وظیفه ملی و میهنی کردم، احساس وظیفه اسلامی کردم. یعنی من معتقد به اصلاحم و وقت چون معتقد به اصلاحات هستم، به هیچ وجه به قول مرحوم بازرگان و آقای دکتر یزدی میگفتن که اگر شما از یک نبردی بخواید برید و تنها سلاحی که دارید اون سلاح امید هست، اونو ازتون بگیرن، آقا دست خالی میرید مبارزه کنید. قطعا من تنها حربه‌ای که دارم امید به اصلاح کشور هست و هنوز ناامید نشدم از اصلاح. بسیار خب. همچنین امیدی رو آقای شعله سعدی شما ندارید؟ ببینید، مردم در دیماه 96 با کلام رسا گفتن اصلاح طلب، اصولگرا، دیگه تموم ماجرا. 22 سال فرصت به اصلاحات داده شده و یک دوره 8 ساله‌ش که آقای خاتمی رئیس جمهور بوده، دولت دست اصلاح طلبا بوده، 4 سال از اون قوه مقننه هم در مجلس شم در اختیار اصلاح طلبا بوده. بگن گره از پای کدام مرغ تونستن باز بکنن؟ حتی همین مجلس فعلی، اینم بالاخره اکثریتش لیست امید هست و اصلاح طلبا هستن. حتی راجع به این افزایش قیمت بنزین که جرأت نکردن یک کلمه حرف بزنن، حتی اعلان شد که یه طرحی دادن برای تغییر قیمت، بعد تا آقای خامنه‌ای هشدار داد بود که دخالت نکنید، اینا حتی
جرأت نکردن بگن ما طرحمون رو تقدیم کردیم. سخنگوی هیئت رئیسگاه اصلا طرحی تقدیم نشده. و خانم سلحشوری هم که خیلی روشن گفت که آقا ما مجلس با آقا بالا سر داره. لذا اصلا این مجلس چه کار میتونه بکنه که حالا امسال آقای مثلا دوست عزیز من آقای جوادی حصار یا حتی آقای صادقی یا حتی خانم سلحشوری که به نظر من تو مجلس یه مردی وجود داشته باشه این خانم سلحشوری هست، حالا چی کار میتونن کنن جز اینکه یک صحبتی بکنن؟ هیچ خاصیت عملی که نداره که. موقع اصلاحات زمان داره، مگه مردم تا چند سال میتونن منتظر اصلاحات باشن؟ حالا به نظرم بحث اصلاحات تمام شده. درست. و مردم راه خودشون انتخاب کردن. اینکه شما فرمودید بحث اصلاحات تمام شده رو من یک سوال از شما میپرسم، من تا قبل از اون میخواستم نظر آقای جوادی حصار رو بدونم. خیلی ها این رو میگن وقتی اصلاح طلبان رد صلاحیت میشن، خب گله میکنن، تایید صلاحیت میشن، در نهایت میگن ما نمیتونستیم کاری بکنیم. همین حرف که آقای شعله سعدی مطرح کردند، چه کاری میشه از پیش برد در این شرایط؟ آقای شعله سعدی خودشون نماینده مجلس بودن و مجلس های متفاوتی رو میتونستن مطالعه بکنن و بررسی بکنن. اگر منصف باشن که من ایشون را آدم منصفی میشناسم، میدونن که مجلس ششم و دولت آقای خاتمی در میان مجالس مختلف و اگر نگیم از دیگر مجالس بهتر بوده، حداقل از هیچ مجلسی بدتر نبوده و دولت آقای خاتمی جز موفق ترین دولت های بعد از انقلاب بوده بر اساس تمام آمارها و ارقام و استانداردهای جهانی. بنابراین ما این که بگیم اصلاح طلبا هیچ کاری نکردن، اگر میخواستیم مثلا شق القمر بکنن اصلاح طلبا، حرف شما رو من قبول دارم، ولی این که در شرایط مختلف با بحران هایی که در کشور بوده، بحران هایی که بر دولت ها تحمیل میکردن، از جنس هم حرفی که امروز آقای عباسی دارن میزنن، در اون زمان تحمیل میکردن به دولت خیلی کارا رو، ولی در مجموع اگر ما اصلاح نکنیم کشور رو باید چه کار بکنیم؟ یعنی بحث اینه که جز اصلاح چه راهی مونده؟ یا ما باید بذاریم کشور دچار درگیری و خونریزی های شدیدتر بشه، یا بریم از مجاری قانونی فشار بیاریم و اصلاح کنیم جامعه رو و کشور رو و به ویژه مجلس رو اصلاح کنیم. بنده اعتقاد دارم که ما راهی بهتر از صدها راه میتونیم جلو رامون باشه، ولی من فکر میکنم راهی بهتر از گفتگو و راهی بهتر از مصالحه در کشور وجود نداره و اصلاح هم باید از طریق قانونی انجام بشه. آقای شعله سعدی، شما زمانی در جای گفتید در یکی از سخنرانی هاتون در مجلس سوم که رساله دکترای خودتون رو در دفاع از ولایت یا ولایت فقیه نوشتید، ولی حالا حرف شما معنای غیر از عبور از جمهوری اسلامی نداره. چرا کار به اینجا رسیده؟ ببینید، اون ولایت فقیه که من گفتم مثل هم ولایت فقیه بود که آیت الله منتظری هم میگفت. ما قرار نبود که اختیار مملکتی دست یه نفر باشه که پاسخگو هم نیست. الان ببینید این همه آدم کشته شده، خب برای چی باید این اتفاق میافتاده؟ تصمیمش رو که گرفته، سه نفری که هیچ در واقع صلاحیت قانونی نداره، ما تو قانون اساسی یک نهادی به نام سران سه قوه که صلاحیت تصمیم گیری داشته باشن نداریم اصلا. بعد هم آقای خامنه‌ای میاد میگه من که سررشته ندارم، تصمیم اونا رو تایید کردم. خب مگه من از مسئولیت شما مگه کم میکنه؟ لذا ببینید موقعی که اصلاحات هم زمان داره، من برای آقای خامنه‌ای سال 95 نامه نوشتم و گفتم که آقا تحولات ایران زمان نمیشناسه، بیاد برسید. شما که از مردم عذرخواهی میکنید، ولی این که مملکت خوب اداره نمیشه، علت اونم دو تا چیه؟ همه این چیزایی که میگید آقای شعله سعدی درست، ولی آقای جوادی حصار میگن که چاره غیر از مشارکت نیست، چاره غیر از استفاده از منافذ هرچند ریز نیست. شما چی میگید؟ مشخصا راهکار شما چیه؟ من میگم ببینید، موقعی که اصلاحات هم به لحاظ ساختار قدرت راهش بسته هست، یعنی اصل 177 قانون اساسی، تغییر قانون اساسی که مستلزم اصلاحات هست رو تعلیق به محال میکنه و شروطی گذاشته که عملا محقق نمیشه، یعنی ساختار اجازه نمیده. در رأس نظام هم آقای خامنه ای و دوستانش هستن که اونا هم شخصا اجازه نمیدن. بنابراین این که شما به خود تحلیل کنید که چرا در دیماه، چرا در سال 88، چرا دیماه 96، چرا همین
دو سه هفته گذشته در آبان ماه شوره شد، مردم در واقع قیام کردند و این همه تلفات به جا گذاشته مال همینی که راه اصلاح بسته هست. حالا این حرفی که جناب آقای جواد انصار میزنن از منفذ، میگم منفذی دیگه نمونده که. شما موقع میرین مجلس باید تسلیم نهادهای انتصابی بشید مثل مجلس فعلی، بنابراین هیچ کاری ازتون ساخته نخواهد بود. لذا همین من پیش بینی میکنم بازم این جنبشی که ماه گذشته دوباره مثل یک آتش فشانی فوران کرد و حالا با این سرکوب شدیدی هم که شده، به نظرم فقط صورت مسئله رو پاک کردن، مسئله رو که حل نتونستن بکنن، دوباره مشکل خواهد بود، دوباره مردم قیام میکنن. آره ممکن حکومت هم دست به سرکوب جدیدی بزنه، ولی این راه حکومت داری نیست. بالاخره مردم که تسلیم نمیشن که. به خاطر اینکه بحث رو جمع بکنیم، هر دوی آقایون 30 ثانیه وقت دارن که نظراتشون رو بیان کنن. آقای جواد حسار بفرمایید. من ایراداتی که دوستان بهش اشاره میکنن رو خودم هم دارم و معتقدم که این ایرادات وجود داره، اما راه این که ما با درگیری، با فشار، با خون و خونریزی و با یا خدای نکرده با شرایطی فراهم که کشور آماده بشه برای مداخله، مثلا مداخله مستقیم یا غیر مستقیم خارجی، با این 100% مخالفم. من معتقدم که ما باید در درون کشور مشکلمون رو هم حل کنیم، با حکومت باید چانه‌زنی های قدرتمندانه تری بکنیم. من به عنوان یه نماینده اگر مجلس باشم با آقای عباسی رو از مقامات قضایی میخوام که محاکمش کنن با یه حرفایی که داره میزنه. یعنی چی کنه شورای نگهبان بخواد تکلیف تعیین کنه ایشون؟ به نظر من سعدی شما هم 30 ثانیه وقت. خب حالا اون مقامات قضایی به حرف شما میره که امسال آقای عباسی رو محاکمه کنه، همچی امیدی به قوه قضاییه هم نیست. من فکر میکنم این قانون نظارت استصوابی دقیقاً مثل حزب رستاخیز عمل داره میکنه که یک عامل بسیار مهمی در سقوط نظام گذشته بود، مگر اینکه حکومت حاضر بشه با مردم آشتی کنه، درهای تصمیم گیری رو روی مردم باز کنه، در رأسش هم این قانون نظارت استصوابی که یک قانون مخربی هست رو لغو کنه، در واقع بیاد به دامن مردم، و الا باز هم قیام خواهد شد، بالاخره یه روزی که برنده میشه. ممنونم از قاسم شعله سعدی، استاد پیشین حقوق دانشکده حقوق دانشگاه تهران، و همینطور محمد صادق جوادی حصار، روزنامه نگار.